سال 1379 در واقع اواخر دهه 70 یک مددکار تازه کاری بودم، یک خیلی آماتور و محل خدمت هم شد بند محکومین زندان بندر و همونجا خیلی زود، یعنی چند ماهی نشده بود که کار عملی شروع کردم با زندانیانی که به هر حال احکام سنگینی داشتن، خیلی روزی حکم بودن، خیلی قصاص یا مواد مخدری بودن یا سرقت‌های به هر حال سنگین داشتن، سابقه داشتن یا بعد جرایم مالی سنگین. اونجا آشنا شدم و برای اینکه باشون بتونم ارتباط بگیرم، چیزی که به ذهنم رسید اینه که با هم ترانه بخونیم. همون موقع هم به ذهنم رسید این ابزار خوبیه برای اینکه بتونم ارتباط بگیرم، شاید بتونم رضایتشون رو بگیرم، چون که یک جوری باید با تو ارتباط قلبی پیدا می‌کردن که بتونی با شاکر صحبت کنی یا نه باری از بار روانی کسی که برای زیر حکم اعدامه که خیلی سنگینه کم کنی. به هر حال در نمازخونه اونجا و بعد کتابخونه اونجا ما شروع کردیم شب‌های شعر و موسیقی زندان راه انداختن. اولین کسی که آمد و به ما اضافه شد یک جوانی بود، جوان که موهای جوگندمی داشت به اسم میمره و بعد متوجه شدم که اصلا اومده اونجا چون که جای خلوتی بود که عریضه بنویسه، خیلی تمایلی به من نداشت. هم روزای اول عریضه می‌نوشت به گیلکی، در واقع با شعراش هم اکثرا اشکال داشت، یعنی پر از مشکلات دستوری، اما به زبان گیلکی می‌نوشت. در واقع اینقدر جذاب و زیبا و آهنگین و طنز می‌نوشت، همه قضات دوست داشتن که یکی مثلا بخواد از این و براش شعر بنویسه. اینم رو کاغذ دول که میگن کاغذ دولتی، در واقع هر چیزی که در زندانی تو اون زمان اینجوری تقریبا هست. اگه زندانیانی که ملاقات نداشتن و غذای زندان می‌خوردن بهش میگفتن این دول می‌خوره، از فروشگاه پول نداره بخره، این آدم ضعیفی، یا پیرن دول پوشیده، لباسی پوشیده که زندان بهش داده، یا رو کاغذ دول می‌نویسه. همه رو کاغذ دول بار می‌نوشتن، کاغذ دولتی. علیزا رو اونجا می‌نوشت براشون و خیلی طرفدار داشت. و بعد کم کم وقتی دید که بالاخره منم یه غریحه‌ای دارم و اینا، اضافه شد و شروع کرد به دو بیتی گفتن. 4 دانه میگفت برای من میآورد و با هم میخونیم و چه شب‌هایی شد، قتلی‌ها میومدن، حبس سنگینا و همه آواز می‌خوندن. دیگه شب شعر نبود، شعر ترانه بود. میخوام یه قطعه‌ای از اون شب‌ها رو برای شما بذارم. یکی از آوازهایی که یکی از بچه‌های بند محکومین خونده برای شما میذارم برای اینکه ببینید چه حال هوایی بود اون زمان. اینو بشنویم تا بعد من ادامه قصه رو برای شما تعریف کنم. آره این سبک همون که تو فیلم ها دیدید، آره همونجوری. خب شعرها دیگه هم می‌خوند، اما این جوان سرباز بود، در راه مانده بود و یه جوری مرتکب شد، رو سنگینی هم مرتکب شد و بود اونجا دیگه. اهل اینجا هم نبود، غریب بود. باری اونجا ما با میمره آشنا شدیم. میمره یه سری دو بیتی‌هایی به من داد و خیلی جالب بود. مثلا یکیش اینجوری بود که تو دو بیتی آورده بود: تی دیم و کلیسه چون سیب خالخال، یعنی صورت تو این گونه‌هایتون مثل سیب خالخال قرمز. بعد ادامهش میگه که حالا یه گاز از این سیب به من میدادی چی میشه؟ نمیتونست شعر کنه، شعرش اشکال داشت اما خیلی محتوای جالبی داشت، خیلی صور خیال خیلی گذشت. میمره یک پرنده سنگین مالی داشت، بسیار سنگین، حل شد و رفت و من هم مدتا ندیدمش تا اینکه یک دوستی مشترکی من گفت خبر داری اوضاعش چطوره؟ گفتم نه، بود کنار کار قاضیان یه جایی برای خودش درست کرده. خب رفتم بهش سر زدم، یه آلونکی درست کرده، کومه‌ای با چوب و تخته و هر چی که دستش بود، اونجا زندگی می‌کرد. رفتم تو تا منو دید، رفت دفترش آورد سررسیدی بود و گفت این ترانه‌ها، اون شعرهایی که با هم دو بیتی که زندان با هم می‌گفتن با هم ویرایش می‌کردیم. گفت قرار بود اینا رو آهنگ کنیم. من واقعا حالم بد شد، یعنی احساس کردم هیچ کار بدی شد، ولی واقعا تو ذهنم بود، فکر نمی‌کردم خودش به فکرش باشه. داد به من اونا روی کاغذ
و واقعا هم میخواستم ترانش کنم. در پیشم بودم، همون دوست بعد از شاید 20 روزی گفت که از میمره خبر داری؟ گفتم نه. گفت کفشاشو کنار مرداب انزلی پیدا کردم. گویی از میره مادرش سر میزنه و همونجا کفشاشو میکنه و خودش رو به آب میسپاره. خیلی حال بدی بود، خیلی حال بدی نبود که ترانه رو ببینه و اون تبدیل شد به آهو. ترانه آهو ما با هم خیلی گفتگو میکردیم و در سرش چه میگذشت من میدونم و در سر خود من. اینجوری فرض کنید که کنار پل قاضیان ایستادید، روی اون نرده ها دارید به اسکله نگاه میکنید که گهگداری یه عده میرن و یه عده میان و کاکایی هم کنار شما هستن. غم انگیزترین حالت ممکن، حالت انتظاری. این ترانه آهو در یاد جان شوریده میمره که به آب سپرد. ساز تره درم فقط مره نکن ناز تی چشمان بینهو چشمان آهو روی زمین دوتا موی سیاه کردی پس گوش که را دیدی مرا کردی فراموش نماند در دل من آرزویی اگر یک دم تو را گیرم در آغوش رفتن از ولی نفرین به تو که بی وفایی میراث غم فسته پشته غم می جان خونده مدشته نفس نمانسته ترم غم راز بگو آخر بکشته بگو مره آخر بکشته